درود مجدد دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه سری سوالات توی کامنت پرسیدن همه از من و به شدت کامنت ها زیاد شده و قطعا توی جلسات آینده من یک ویدیو ضبط میکنم و جواب همه کامنت ها رو میدم. ببخشید اگه نمیتونم تون کامنت ها رو جواب بدم، به شدت مشغله های کاریم زیاده و فقط به عشقتون دارم ویدیو ضبط میکنم واقعا. پس از شما هم انتظار میره که هوای ما رو داشته باشید توی این مشغله و لایک و کامنت گذاشتن فراموش نشه. بازم ببخشید که من دیر جواب کامنت ها رو میدم. خب توی این جلسه قراره که تعویض خشاب رو روی اسلحه انجام بدیم و ببینیم به چه صورته. ببینید ما مزیتی که داریم این کار رو انجام میدیم اینه که آموزش‌ها ریل تایم همین الان دارم انجام میدم، یعنی چیزی نیست مثلا از قبل برنامه‌ریزی کرده باشم براش. خب و این یه سری مزایا داره، یه سری معایبش اینه که یک مقدار امکان داره بعضی جاها اشتباه پیش بیاد و خب طبیعی اصلا هر آدم حرفه‌ای هم این اشتباه‌ها براش پیش میاد و بعد برطرفش کنه و هنر کسی که کارش اینه که این اشکالات رو برطرف میکنه. و مسئله دومی که حالت از مزایاشه اینه که شما اشکالاتی که دارید میبینید رو همونجا جلو چشتون رفعش میکنیم و باعث میشه که خب یاد بگیرید چطوری اشکالات رو رفع کنید. خب قرار این اسلحه در بیاد، این خشابش در بیاد و تعویض بشه. بریم با هم دیگه این رو انجامش بدیم. من کاری که میخوام کنم اینه که اول پنجره استایل رو نیاز ندارم. ببخشید من کار دیگه که با موها انجام میدم بعضی موقع پنجره استایل میاد و دیگه کارش هم نمیشه کرد، همیشه باید بیام و برش دارم. خب میام یک بون اینجا میسازم. ببین اول متصل نیست به جایی. بله خب حتما دقت کنید که متصل نباشه. قبل از هر چیزی نکته‌ای که مهمه اینه که من شو لیبل رو توی این بزنم. خب این برای شلیک کردنه و اسم این بونی که الان دارم میسازم، بچه باور کنید ساعت 2 شب، ببخشید من یکم آروم ترم صحبت میکنم. این بونی که دارم میسازم مربوط به تعویض خشابه. پس من اینجا میزنم تعویض خشاب. یک در میونه، یکی انگلیسی مینویسیم یکی فارسی دیگه، دلمون میخواد چیکار کنیم. و خب محدودیت حرکتی براش ایجاد میکنم. اینم باید محدودیت حرکتی داشته باشه، این نداره. اینم محدوده حرکتی براش ایجاد میکنم و میگم از 0 تا -90 حرکت کن. بسیار عالی. این کار رو برای ما انجام میده و شو لیبل رو هم میزنم تعویض خشاب باشه این. و ما برای تعویض خشاب این رو که بزنیم خشاب میره پایین، محو میشه. برش گردونیم بالا، خشاب رفته سر جاش. خب برای این کار من میام یک اکشن با این میسازم. همونطوری که بهتون گفتم وقتی که کلیک میکنید روی اکشن جدید تعویض خشاب، باید اسم یعنی تعویض خشاب روی هر چیزی که از اسمی که اینجاست باید اینجا باشه و این باعث میشه که درست باشه همه چیز. اوکی رو که میزنم یک همچین جایی رو به من نشون میده و میگم که آقا شما وقتی که اینجا بودی اصلا هر چیزی، خب بیا تا فریم 24 و این حالتت بشه این. خب و هر جوری هر شکلی که هست تغییر میکنی. اینجا هم که توی این فریم دیگه برگشتی به اینجا، یعنی از اینجا تا اینجا. من فریم 24 هم قبلا بهتون توضیح دادم، این یه چیز ذهنی خودمه. اینو شما میتونید هر فریم دیگه بذارید، پس زیاد توجه نکنید به این مسئله. شما میتونید فریم 48 بذارید و حتی 12 بذارید، بستگی داره. اگر ریزه‌کاری تو پروژهتون زیاد بود خب فضای بیشتری بهش بدین، اگر ریزه‌کاری کم بود فضای کمتری بهش بدین، ولی سعی کنید اکثر اکشنایی که میسازید توی یک اندازه باشن. سعی کنید زیاد با هم متفاوت نباشن. خب این برای مرتب بودن کارتونه. من این کاری که انجام دادم، کاری که اتفاق میفته اینه که توی فریم 24 وقتی که پایینه این میره عقب، میاد جلو. وقتی که میخواین گلنگدن آزاد کنیم میاد رو به جلو، خب و عقب نمیکشیم دیگه. کمی من بیارم اینجا خوبه به نظرم. خب بدید الان ببینم. پس یعنی این که میاد این اومده اینجا. خب البته من ترجیح میدم بذارید این اینجوری درست نیست. این توی فریم به نظر من 6 باید بیاد جلو. ببینید شما موقعی که این در اومده که این چیز نیست که این توی فریم 6 میاد جلو. خب نکنید اینجا و این رو به پایین میاد دیگه. خب این در اومده و موقعی هم که برگرده سر یه زیگه هم بیاد این ورتر. موقعی هم که برگرده سر جاش این باید برگرده رو به عقب. خب اگه اشتباه نکنم، ولی خب دیگه حالا چیزی که الان تو ذهنمون می‌خوام تعریف کنیم اینه. توی فریم 24
من این رو میگیرم میکشم پایین، کمی خمش میکنم رو به جلو. خب ببینیم چی میشه. یعنی اینی که اینجاست میاد اینجا توی فریم 24 و توی فریم 18 خب اینجا من ترجیحم اینه توی این فریم این خشاب اینجا دبل کلیک کنم روش، بگم آقا تا فریم 18 اوپاسیتی بیاد اصلا 99% از انیمیتد افکت روشن باشه، اپلای رو بزنم. آقا تا اینجا همه چی اوکی. یه دفعه توی 18 تا 24 اوپاسیتی تبدیل به 0 میشه. اوکی، پس من اینجا اینو دارم یه دفعه 0 میشه و این میشه تعویض خشاب. ببینید به همین سادگی ما طراحیش کردیم، یعنی شاید باورتون نشه ولی تموم شد به همین سادگی تعویض خشاب. من این رو برمیگردم عقب و تستش میکنم دیگه. وقتی برگردم رو مین لاین میام اینجا و این رو یه لحظه من اصلا استرنجش رو کلا قطع کنم و اینجا نکنید میگه اینجا خشاب جدید میاد. میبینید میاد اینجا. خب ببینید اینم همزمان داره کار میکنه. این میاد وقتی هم میره سر جاش قفل برمیگرده سر جاش و دوباره همه چیز برمیگرده به روال خودش. اینم که برای شلیک اسلحه هست. میبینید شلیک اسلحه. سال این قسمت آتیشش هم ما میتونستیم چیز قشنگتری طراحی کنیم ولی خب ببینیم من حذفش کردم یا نه. بذارید من بیارم اینو همین الان براتون این رو عوض میکنم. من اصلا یه جوری انگار که رو مخمه این. خب بذارید این رو من جهتش رو عوض کنم. اینجا به نظر خودم خوبه، کمی کوچیکترش کنم و اینجا به نظر خودم اوکی. من یک لایه روی همین میسازم، میذارم که فایر و این فایر رو خدافزی کنیم باش، من دوستش نداشتم اصلا و شروع کنم به طراحی کردن این. زیادم نمیخوام، بذارید ببینم با یه مقدار حالا جزئیات کمتر از این، یکم خط و خش داره، ما خط و خش رو نمیخوایم. ببینید اینا رو الان درستش میکنیم. من برای اینکه وقت ویدیو گرفته نشه همینجور تونتون دارم انجام میدم، یه چیز تمیزی سعی کنیم تا جایی ممکن ازش در بیاریم. من این رو میبرم اینجا، اینو میارم پایین و دوباره برش میگردونم بالا. حالا که این اوکی شد من اینا رو سعی میکنم یکم بهشون فرم بدم. ببینید بچه دقیقا نمیخوام الان خودمون باشه چون انقدری وقت نداریم که با جزئیات خودمون رو اوکی کنیم و نمیخوام وقت ویدیو فقط صرفا برای طراحی گرفته بشه. ما اومدیم تکنیک یاد بدیم. فقط این یه تیکه من خواستم بهتون بگم اگر دیدید اون آتیش مد نظرتون نیست و دلخواهتون نیست، یه تصویر همینجوری هم میتونید تبدیل کنید به آتیش خودتون، آتیش جلوی اسلحه. من این رو اوکی کنم توی این قسمت. الان مشکلی هم که تازه پیش میاد که بعد با هم برطرفش کنیم، این خوبه دیگه. الان میفهمید که مشکلاتی رو که به وجود میاد براتون چطوری باید برطرف کنید. خب یکی از مشکلات اینه که دیگه الان شلیک کنه اسلحه، همون حالتی که تغییر میدیم دیگه شما نمیبینید که این آتیش فعال بشه و این آتیش کلا دائما فعاله. باید بریم و توی اکشن ها اصلاح انجام بدیم این بار و اصلاح کردن اکشن ها رو هم چه بهتر که یاد بگیرید توی همین جلسه. من حالا صرفا همین رو در نظر میگیرم و میام یه مقدار آتیش بازی این وسط رو میندازم. خب من میگم که اصلا تو بیا اینجا، بیا اینجا، بعد بیا اینجا، بعد بیا اینجا، خیلی تند شو، برگرد، بیا اینجا، بیا اینجا، بیا اینجا، بیا اینجا، بعد برگرد اینجا، برگرد اینجا و برگرد اینجا. حالا همه این لبه ها رو من تیزشون میکنم. خب جابجایی زیاد نکنیم، دستمون یه دفعه هرز میره. خب ببینید اینجا نگاه کنید، لبه ها اینا رو همه رو تیز میکنم یه شبیه آتیش بشه که شما با جزئیات بیشتری قطعا باید طراحی کنید. من یکی دو تا از بچه ها پرسیده بودن که آقا مثلا توی همون چرخش های صورت یا هر چیزی، خب این کار مثلا خیلی خوب نمیشه. چرا؟ اتفاق خیلی خوب میشه. آموزش هایی که ما داریم میذاریم براتون، سعی میکنیم یه چیزی رو توی یکی دو ساعت جمع کنیم، ولی واقعیت شما اگر بخواید
ریگ انجام بدید، ریگ و چرخش 360 درجه، نزدیک 1-2 هفته برای یک کاراکتر باید وقت بذارید. و یه نفر گفته بود که آقا مثلا ما بریم 3 بعدی کار کنیم. خب ببینید 3 بعدی کلا یه داستان، 2 بعدی یه داستان دیگه است. ما قرار 3 بعدی هم آموزش بدیم انیمیشن، قرار نیست که چون 3 بعدی وجود داره 2 بعدی کار نکنیم. یه سری سفارش‌ها هست مثلا کارفرما شما میگه من 2 بعدی میخوام، آقا من علاقه دارم به 2 بعدی. پس اینا رو یادتون باشه. ما اگر بچه‌ها خوب پشتیبانی کنن، ویوها بره بالا، شده یه هفته هم وقت آموزش بذاریم، 360 درجه‌ای که کامل و دقیق و بی‌نقص و همه جور است رو یه بار اونم آموزش میده. من الان این کارو که انجام دادم، فیل رو میارم، استایل رو مجددا نیاز دارم، بیام اینجا بگم که آقا یه لحظه رو استروک من این رنگو کپی کنم، فیل رنگو بگیره. حالا بیام سراغ فایر، یک لحظه خاموشش کنم و این بار داخل رو انتخاب کنم و الان همه چی عالیه. خب من فیل رو بزنم، ببخشید فکر میکنم رنگ زردی سیاه جالب نشد، این رنگ زرد این تیکه ها بهتره. فیل کرییت شیپ، حالا من روشنش میکنم ببینم که خوب شده یا نه. من این عکس رو دیگه نیازش ندارم واقعیتش و به نظر خودم کفایت میکنه. حالا دقیق همون چیز نیست ولی خب خیلی عالی تر از اون قبلی است. شما با دقت بیشتری طراحی کنید این لبه ها خیلی قشنگ تر بشه. من یک کنترل آرم بگیرم که ببینید این رو. خب الان درسته و بریم سراغ مسئله بعدی. الان تعویض خشاب که قطعا درسته، ما اشکالی توی البته بذارید یه لحظه من این رو بایندش کنم به این تا یادم نرفته که الان اسلحه جابجا بشه، بعد اینم باش جابجا بشه. شوت که انجام میشه این داره باش فقط بالا پایین میشه و ما این نمیخواد. تعویض خشاب که درسته، ببینید میاد پایین میره بالا و همه چیز درست. میمونه سراغ چی بریم؟ سراغ این که این اصلاح بشه. توی شوت میایم این رو دبل کلیک میکنیم روش و میگیم که آقا وقتی که اینجاست، ببینید من احساس میکنم تو قبلی مثلا اشتباه طراحی که اشتباه گذاشته بودیم، این رو میگیم که وقتی که شوت شلیک میشه، یعنی شلیک که اتفاق میفته، یک لحظه اینجاها آتیش اسلحه دیده بشه، خب و توی 18 دوباره اصلا ناپدید بشه. به نظرم خب آتیش اسلحه که تا آخرین لحظه‌ای که بالاست که نمیمونه، فقط یک لحظه آتیش میزنه و دوباره قطع میشه که برگرده پایین. ولی خب از یه لحاظی هم امکان داره مشکلاتی برای ما به وجود بیاره. حالا بذارید ما این کار رو انجام بدیم. من میگم مثلا از 12 تا 18 این حدودا، بذارید ببینم چی میشه. فایر رو میارم، میگم که توی این بازه خب دبل کلیک کنم، میگم انیمیتد افکتت روشن باشه، شما اپلای، خب و شما 99% باش، یه نه ببخشید اینجا 0 باش، خب اینجا هم 0 باش. خب ولی از 12 تا 18 آره دیگه اینجا که شلیک میشه یک لحظه سر اسلحه رفته بالا. از 12 تا 18 شما بیا اپاسیتی رو بکن 100. خب ببینید و میتونیم حتی این رو کمترش کنیم. خب بازش رو ببینید و مثلا بگم آقا اینجاها کار کنه، خب اینجاها دوباره هاید بشه، اینجا هم هاید باشه اصلا. خب یعنی ببین اینجا فقط دیده بشه شلیک اسلحه توی این تیکه. خب وقتی میخواد شلیک کنه اینجاها فقط دیده بشه. این کار یک مزیت داره ولی یک عیب داره. خب عیبش چیه؟ عیبش اینه وقتی که میخواید بذارید رو حالت سایکل، خب موقع برگشت دوباره این دیده میشه. میبینید موقع برگشت این دیده میشه. باید بیاید و مثلا روش هایی رو تست کنید، خب که مثلا این دیده نشه. الان ما سعی میکنیم توی جلسه بعد این رو فکر کنیم روش و بیایم و آموزش بدیم موقعی که برمیگرده دیگه این شلیک دیده نشه. ولی توصیه‌ام اینه این کار رو با اکشن انجام ندید. این کاری نداره، میتونید بدون اکشن هم انجامش بدید، ولی برای اکشن اگر خواستید بذارید تا خود 24. خب یعنی تا اینجا رو کاری نداریم، اینجا رو هم کاری نداریم، بذارید این تا اینجا کار کنه. ببینید بچه‌ها اینجوری. ولی
چون توی روش اکشن ها جواب نمیده این کار، باید از روش دیگه استفاده کنیم که توی جلسه بعد بهتون حتما آموزشش میدم. خب الان من میام بیرون، میام روی کلاشینکوف اینجا و شوت رو که بزنم نکنید این روش اینجا شلیک داره میکنه برای ما. خب ولی اگر بخوایم توی این لحظه اول باشش و دیگه نباشه، اون یه روش دیگه ای داره که باید بهتون آموزش بدیم توی جلسه بعد. لایک، سابسکرایب و کامنت گذاشتن فراموش نشه. توی جلسه بعد این مشکلات رو بیشتر با هم دیگه در موردش صحبت میکنیم و حلش میکنیم. خدا نگهدار.